ماه مبارک رمضان شیاطین هم بسته هستند. نفس هم توسط روزه دست میدی، خیلی ضعیف میشه، شوق گناه کم میشه. در ماه مبارک رمضان شوق گناه کم میشه. اگر متوجه باشین وقتی ماه مبارک رمضان داخل میشه، یک سخن از دین میشه به چشمایت پر از اشک میشه، دل نرم میشه. پس این یک ماه فرصت است که به سمت خدا بروی، این خدا را به دست بیاوری. اگر میخوای الله را به دست بیاوری، ماهش رسید، مهمانش آمد. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود رغم انف رجل، بخاک آلوده باد بینی اون شخصه، خار و ذلیل باد اون شخصه که دخل علیه رمضان بر او داخل شد، ماه رمضان آمد، ثم انسلخ، باز دوباره رمضان تمام شد و رفت، قبل ان یغفر، پیش از اینکه بخشیده شود. خار و ذلیل باد کسی که رمضان بیاید و او بخشیده نشود، دوباره رمضان برود. یک روز رسول صلی الله علیه و سلم در همین پله های منبر بلند میشد. کعب ابن عجره میگه، حدیث مستدرک حاکم است، ارتقا درجتا، رسول صلی الله علیه و سلم به یک درجه منبر پای خود رمان گفت آمین. فلما ارتقا درجه الثانیه، به درجه ثانیه پای خود رمان گفت آمین. به درجه ثالثه پای خود رمان گفت آمین. بعد از اینکه از منبر پایین شدن، صحابه پرسان کردن یا رسول الله این روز چیزی از شما شنیدیم که قبلا ما نشنیده بودیم. رسول صلی الله علیه و سلم فرمود همین که من نزدیک منبر شدم، جبریل امین آمد، امین وحی آمد. وقتی من به درجه اول پای ماندم، یک دعای کرد. جبریل امین گفت از رحمت خدا دور باد. جوان خوب گوش کن، خوب دقت کن که اینجا چی میگوید. گفت از رحمت خدا دور باد آن کسی که ماه مبارک رمضان را دریافت، ماه مبارک رمضان آمد، پیش از اینکه بخشیده بشود بخشیده نشد، ماه مبارک رمضان تیر شد، از رحمت خدا دور باد. رسول صلی الله علیه و سلم گفت آمین. معناش چی است؟ کی میره معنا میکنه؟ آمین چی معنا؟ آمین معناش استجب دعاءنا. وقتی یک کس دعا میکنه در آخر میگه آمین، معناش است که خدایا این دعای مرا قبول بکن. جبریل دعا کرده از رحمت خدا دور باد، از رحمت خدا دور باد کسی که ماه مبارک رمضان بیاید هنوز او چشم چرانی کند، ماه مبارک رمضان بیاید هنوز به موسیقی علاقه داشته باشد، ماه مبارک رمضان هنوز رشوت میخورد، ماه مبارک رمضان هنوز دروغ میگوید، ماه مبارک رمضان آمده هنوز غیبت، ماه مبارک رمضان آمده تهمت، ماه مبارک رمضان آمده اخلاقش بدتر از دیروز شده. بعضی ها میرن به مراسم حج میکنم، حاجی صاحب میشون، اوجا میرن با بار گناه، میآیند با بار گناه، همون گناه هایی که به همراه خود بردن با همون گناه ها پس برمیگردن. یعنی کینه، حسادت، کدورت، بد اخلاقی. اگر ماه مبارک رمضان آمد تو خوش اخلاق نشدی، وا ویلا، دستت خالی است عزیز من، دستت خالی است. اگر ماه مبارک رمضان آمد هنوز به زن چیغ میکشی، هنوز زن رو آزار میدی، هنوز دو زن داری عدالت نمیکنی، وا ویلا به تو. خدا کل دروازه های خیر بروی تو بسته کرده. اگر ماه مبارک رمضان آمد هنوز راحت در دکان دروغ میگی، اگر در ماه مبارک رمضان جنس بالا میبری که ماه رمضان است مردم دیگه خرما را زیاد میخرن، باید 40 افغانی خرد و 80 بفروشم، وا ویلا، هیچ تأثیر نکرده، هیچ فرقی در تو نامده. ماه تغییر است، از درون باید تغییر بکنی. حتی اگر میبینی نرخ در بازار یک قوطی روغن 400 افغانی است، 20 روپا فایده میکنی، 10 افغانیش برای فقیر رها بکن، بگو خدایا این را که تو میدانی، چون ماه خدا هست، ماه تو هست، مهمان تو هست، پروردگار با برکت، با حرمت و به احترام این ماه 10 افغانی از فقیر نمیگیرم، من فقط 10 افغانی فایده میگیرم. این را میگن بندگی. تنها نمیشود که دهن خود را بسته بکنی، حیوانم که دهنش بسته باشه چیزی نمیخوره دیگه. محمد غزالی رحمت الله علیه میگه روزه تنها این نیست که فقط نخوری و ننوشی. اگر در ماه مبارک رمضان دهنت
زبانت از غیبت روزه نگرفت، از دروغ روزه نگرفت، چشمت از چشم چرانی روزه نگرفت، گناه ها مثل سابق، هنوز فیسبوک، هنوز موسیقی، هنوز تیک تاک، هنوز اینستاگرام، هنوز چت کردن و حال کردن با دخترای مردم. من از تو پرسا میکنم همین روزه هست؟ خیلی بیمزه گفتین، فکر میکنم هست. نه، روزه نیست. محمد غزالی میگه یکی صوم عام است که همه مردم روزه میگیرن، صوم عموم میگن اون را، هیچ چیز رعایت نمیکنن. یکی صوم الخصوص است که بعضی ها روزه میگیرن همون قسم که دهنشون چیز نمیخوره و چیز نمینوشه، از گناه ها هم روزه گرفتن. اگر در ماه مبارک رمضان نسواری بودی، نسوار رو ترک کردی ولی یک کم فکرت خراب شده. چرسی بودی، چرس ترک کردی، کم فکرت خراب شده. اگر ایجا سر زن چیخ کشیدی، اگر دشنامش دادی، اگر با کسی جنگ کردی، روزه رو خراب کردی. رسول صلی الله علیه و سلم حدیث امام بخاری است که در ماه مبارک رمضان کسی با شما دعوا کرد، تو چی بگو؟ این امرؤ صائم، من یک مرد روزه دار هستم. یعنی در ماه مبارک رمضان سر و صدا کردن من است، چیخ زدن من است، بد اخلاقی من است. این ماه صبر است. ماه صبر به تو صبر می آموزد، گرسنه نمیشی. خود تو یک فکر بکن، اون فقیری که تمام سال چیزی نخورده، او چی روز داشته؟ یک ماه مبارک رمضان گوشت نمیخوری در روز، آب نمینوشی، چقدر حوصله‌ات خراب شده، چقدر فکرت خراب شده. تو قمیش پول داشتی، دلار دارم، افغانی دارم، پس فکر اون فقیر را بکن که در تمام سال چیزی برای خوردن پیدا نکرده است. خیلی ها تلاش میکنن، این نکات است که براتون بگویم. در ماه مبارک رمضان وقت افطاری دیگه سر سفرهشون انواع غذا هاست، رنگارنگ غذا هاست. پیش از رمضان او را نخورده بودن، در رمضان میخورن. میگه ماه برکت است، بخور که بخور. بله ماه برکت است، اما ماه برکت برای اینی که تا گلون بخوری که به سجده بکنی از دهنت پس بیرون شد. خب پس روزه چی معنا داره؟ روزه همیشه که تو ضعیف شوی، روزه همیشه که به تو فشار بیاید. بعضی ها در سحری آنقدر میخورن که تو در آخر روز دیگه گرسنه نمیشی. تو حضرت عبدالله ابن عمر میگه از روزی که مسلمان شدیم دیگه شکمیم سیر نشده. یک بار بگو الله اکبر. از روزی که مسلمان شدیم دیگه شکمیم سیر نشده. معنایش چی؟ نان دارم اما شکم خود را سیر نکردیم چون به عبادت و طاعت بندگی خدا مصروفش کنم. امام شافعی میگه 16 سال گذشته شکم من سیر نشده. در 16 سال من شکم خود را سیر نکردم. این به این معنی نیست که تو شکم سیر نخور. غذا شکم سیر بخور اما اسرافش نکن. اینقدر زیاد خود را تکلیف نتو که فقط بخور که بخور. در ماه مبارک رمضان ماهی است که گرسنگی رو بچشی، تشنگی رو بچشی تا اجر تو بیشتر بشه، از فقیر با خبر شوی. و اگر در سر سفره تو غذاهای رنگارنگ است، همسایه چیزی برای خوردن نداره، تو به ایمان بگو همین روزه است. تو در وقت سحری بلند میشی و ترق و طرق صدای دیگ است و صدای جز و پس است و برنج کشیدن است، در حالی که همسایه را خانهش در بزن برو که یک توت نان خوش پیر شیریش مانده شد. این رمضان روزه است. او زنش حامله است، چیزی برای خوردن نداره. تفلکانش گرسنه است، چیزی برای خوردن نداره. ماه مبارک رمضان از روزه میگیرم، تمام خوش از دیگه داخل موتر انواع غذاها و میوه ها را آوردیم که ماه مبارک رمضان میخورم. نه عزیز من، خود را بازی نده، خود را فریب نده. این ما به خاطر این آمده تا تو ترحم پیدا کنی، شفقت پیدا کنی. ماه مواسات، ماهی که از برادر مسلمان، از همسایه خود با خبر شوی. رسول صلی الله علیه و سلم میگه سبحان الله، این چقدر تو را دوست داره، این پیامبر چقدر تو را دوست داره، الله چقدر تو را دوست داره. میگه کسی که به یک روزدار افطاری میته، به یک روزدار افطاری میته، الله یک روز کامل روزه بدون نواقص را در نامه اعمال از نوشته میکنه. صحابه گفتن یا رسول الله اگر ما غذا نداشتیم، گفت یک گلاس آبم که به یک روزدار بدی خدای اجر برات میته. اگر برای یک روزدار این ماهی هست که زکات خود را بکش، صدقه داری بده، عزیز من از یتیم خبر بگی، از بیوه خبر بگی، معذرت خواهی بکن.
یک روز که گرسنه ماندی آخر روز یک اشک بریز و خدایا این همه تمام سال خوردم چقدر سخت بوده گرسنگی. اطفال در غزه چی میخورن؟ نان برای خوردن ندارن. ندیدین شما در ویدیوها ندیدین؟ همین هفته پیش مقدار کمک آمده بود، چند تا موتر کلان کمک آورده بود، همه جمع شدن. در وقتی که اینا جمع شدن اطراف غذا همون وقت بم به سرش ریختاندن. اونا چی میخورن؟ یک بار ببین که مسلمانی که کلمه میخورن در دنیا چی میخورن. تو شکایت نکن که خانه من دیگه شعله است و گوش ندارم. کسایی هستن که نان خوردن ندارن. جوان عزیز، پدر بزرگوار، پس بیاییم وقت هم به پایان رسید. ای مسلمان آگاه باش که مهمان خدا رسید. ای مسلمان آگاه باش که مهمان خدا رسید. یه حدیث دیگر میخوانم باز دعا میکنم. رسول صلی الله علیه و سلم میگه، خوب دقت کن جوانان عزیز، قاری صاحبای عزیزم یک پیام برشان دارم. حافظان قرآن، ای کسانی که به زحمت به نان خوش قرآن را خواندین در مدرسه، به تکلیف و زحمت پول نداشتین که فیس بدهین، معاش بدهین، به وظیفه پشت درهای مردم حتی لتوکوب شدین، دشنام نثارتان شده، شما یک لقمه نان را بردین و حافظ قرآن شدین. ماه مبارک رمضان ماه قرآن فروشی نیست. قرآن را به خاطر فروش نخوان. قرآن آمده تا تو را عزیز بگرداند. عزیز من، به فکر این نباش به کدام مسجد بروم ختم بکنم پول بیشتر بدن. نه، به خدا قرآن برای این نیست. قرآن تو را عزیز میکند، نگران نباش. تو نیتت رو صاف و پاک بگردان، بگو خدایا برای تو میخوانم، برای تو قرآن تلاوت میکنم. قرآن رو تیز نخوان، به سرعت نتی به قرآن، بی تجوید قرآن را نخوان، بسیار با آهستگی بخوانی که مردم چی میگن بگوین، نمیدانن مردم. قرآن آمده تا خوب ورتل القرآن ترتیلا، خوب شنیده شود، بسیار با تجوید خوانده شود، بسیار با فکر و تدبر خوانده شود، با گریه خوانده شود. پس این فرصت از قاری عزیز، حافظ قرآن، این فرصت از این فرصت خوب استفاده بکن. به خاطر چی؟ به خاطر که حدیث امام مسلم است، میگه اذا مضى شطر اللیل او ثلثاه، 758 رقم حدیث در مسلم است. خوب دقت کنه، خیلی مزه‌دار است. وقتی که دو پاس از شب، دو حصه از شب میگذرد، ینزل الله تبارک و تعالی الى السماء الدنیا، الله با آسمان اول می آید. کما یلیق بشأنه، این که چگونه می آید او را ما نمیفهمیم. ینزل الله تبارک و تعالی الى السماء الدنیا، الله با آسمان دنیا می آید، یک ندای می دهد. فیقول، الله چه می گوید؟ هل من سائل یعطا، یک کسی هست که از من چیز طلب بکند من به او بدهم؟ عزیز من، به خدا کسای سال گذشته و من همسرش تماس گرفته، گفته جناب مولانا، شوهر من وقت از تراویح و از ختم می آید، میگه آلی 1 ساعت و 2 ساعت خوابیدن جای را نمیگیره، من بیدار میمونم، میگه تا خود سری گیم میزنه، تا خود سری به گیم مصروف است، تا خود سری به صفحات مجازی مصروف است، تا خود سری به موسیقی مصروف است، تا خود سری به دیدن سریال ها مصروف است، در حالی که الله صدا میزند از آسمان، هل من سائل یعطا، کسی هست که از من چیز طلب بکند من به اون بدهم؟ چیزی از خدا طلب داری؟ چی طلب داری؟ بلند بگو چی طلب داری؟ اول طلب ما این است که خدایا در بدریم از گناه، خدایا در بدریم از گناه، خدایا شانه های ما سنگینی گناه خرد کرده. هل من سائل یعطا، آیا کسی است که از خدا چیز طلب بکند خدا برایش بدهد؟ هل من داع یستجاب له، کسی هست که دعا کند خدا اجابت بکنه؟ چی میخوای از خدا بخوا، هر چیزی را که دوست داری از راه حلالش بخوا. دختر دوست داری از او بخوا، برای میدهد از راه حلالش، نه از مسیر حرام.
هل من مستغفر یغفر له، آیا کسی هست که طلب استغفار بکند من گناهان او را ببخشم؟ پس عزیز دل، این حدیث است که برات خواندم. الله رب العزت و الجلال در ماه مبارک رمضان، بلکه کل شبها و آسمان دنیا میاد، 2 3 شب که تیر میشه، وقت سحری از دیگه، وقت سحری که بلند شدی در حال دوان به طرف غذا نرو، وقتر بلند شو، فقط 20 دقیقه برو طهارت بگیر، 8 رکعت تهجد بخوان. 1 ماه تمرین بکن، 1 ماه تمرین بکن، عادت میگیری، قوی میشی، بنیادت قوی میشه. و اون وقت است که دست به سمت آسمان دراز کن، چون خدا خودش گفته هل من سائل یعطا، هل من داع یستجاب له، هل من مستغفر یغفر له. ان شاء الله این کارو میکنیم ما.